تنها منو دریا منو دریا زی یک سرچشمه می آیم یک سرچشمه کوهی و پایین ها از آن بالا منو دریا منو دریا من از وی شور میگیرم وی از من شیر میگیرم تو پر شورم و پر غوغا منو دریا منو دریا آبی صافی روان، روی زیبا، کتاب خوشخط، سبززاری کپ کبود، طبیعتی خوشمنظره به چشم ضیا میبخشند و نور چشم را تیز میکنند. زبان ملت ما، صوت و نوای خونیاگران ما از آبشاران ابتدا گرفته، از کوه‌ها عکسی صدا یافته. آب می‌درخشد، آفتاب بر آن عکس انداز. قطره‌ها آفتاب را در سینه خود می‌گیرند، گویا هزار خورشید نورافشان. کوه‌های سر به فلک کشیده کشور چون پیران خیرتمند با دستار و ابرو و ریش سفید به پیشوازی از دور و نزدیک آمدگان و مهمانان برآمده آنها صف کشیده. آوای کشوری کوهسار به گوش ما 101 افسانه را بیدار می نماید. آهنگ سیتار و دمره و نی به هم آمده. آب، قطره ها، شرشره، یا که باران چکیده از سری سوی کوه قطره قطره می شود دریازی آبی روی کوه. آره، ما زاده کوهساریم. زبان ما زبان کوه هاست، زبان ما زبان چشمه هاست. تاجیک همان است که او گریست و گریه ها بر آبشاران یاد داد. لفظی کوهستانی بر باد و باران یاد داد. رودها را رودکی خان کرد و بادها را انوری خان کرد و کوها. کشوری کوهستان با ما تاجیکان دل نرم و سر سخت را طبیعت عطا نموده. همین کوها ما را از هزاران هزار آفتها دشمنان نجات داده، پشت و پناه شده، یک قطره آب داده، گیاهای شفا بخش را هنگام بیماری به ما روا دیده. برای هر دشمن، هر غاصب این کوها مانع به میان می آورد. تاریخ ورق گردان می شود. در اوستو ذکر شده 16ام سرزمین و کشوری که من آفریدم سرزمینی گرداگردی سرچشمه رودی رنگ ها بود. این کشوری ماست. در آسیا دشت موجود است که اطرافش را سلسله کوه ها اشغال کردند. در قطار کوه ها 5 دره موجود است. از کوهی که در اطراف این دشت جا دارد دریای بزرگی اکیس جاری است. اولین دریا به 5 شاخاب تقسیم شده. زمین های مردمی ذکر شده را آبشار می نمود. هرودوت اطلاع می دهد که در کتاب تاجیکان بابا جان غفوروف آورده شده. اشاره به سرزمین نیاگان ما است. در آسمان بلند عقاب پرواز دارد، زیبا، آزاد و با وقار. این خصلت خلق تاجیک است. در دل کوه چشم ساران می جوشد، صاف، بی‌غبار. این دل خلق تاجیک است. رودها غزل می سرایند. این طبیعت خلق تاجیک است. خلق ما را از طبیعت کشورش باید شناخت، باید دانست. قطره ها از قله ها به هم می آیند، به هم می پیوندند. قطره قطره دریا می شوند، موج دمان می گردند. باید یک دلی، یک آهنگی، یک صدایی را از آب آموخت. همان آبی که از قطره ها ابتدا گرفته، همان آبی که از سرچشمه ها جوش زده برآمده به دریا رسیده، همان آبی که چون اشک ها شفاف و چون دردانه ها بی‌بها با هزار گردش، با هزار موج زنی ها خود را می یابد، خود را می جوید، خود را پاکیزه می نماید. تاجیک از تاجیکستان سراسر کوهسار مکان چشمه و رودبار می بالد، می نازد و کشور خود را شاعرانه می بیند. آخر چشمه ها ترانه خوان، رودها غزل سرا. مصرع سرشار جیهون بینو، سیهون بینو سرخاب و زرفشانش.
شاعر چون تاجیکستان استاد شعری تر است. رودها از قطره ها ابتدا می گیرند، به هم می آیند، با صوت و نوای خود، با الهام سرشار خود دریا بزرگ می شود. دسته بزرگ رامشگران را مانند سرود و موسیقی دریا، هر قطره آب با هم می پیچد و می سراید. چشمه هایت چشمه شعر و سرود، قله هایت صدر پیغام و درود. خاک پاکت ساحتی بود و نبود. تاجیکستان کشوری من، مادری من، مادری جان پروری من. کوها سرافکنده، رودها با هزار نغمه ترانه خوانند. سیاحان می بالند، انگشت حیرت می گزند. مگر در دنیا چنین جای وجود دارد؟ این آب را ببین، طعم آن را نمی گویی؟ چون جوی شیر جاری است آبهای سینه کوها. عجب کشوری، من عاشق چنین دیارم. دیاری چشمه و رود، دیاری ترانه و سرود، دیاری افسانه ها چون بود و نبود. و هر کس برای خود می خواهد افسانه خواند، افسانه سازد، شعر گوید. شدم پزمان آبی چشمه ساران، روم در کوه ساران خانه سازم. شوم یک لحظه بی قید و سبک روح، به خود یک عالمی افسانه سازم. نشینم در لب دریای کوهی، که آموزم از او دریا دلی را. شتاب و استراب آموزم از موج، بگویم شعر در تقلید دریا. هر شخصی، هر نفری که بار دیار ما را دید، گوش به افسانه دریا داد، قطره از آن نوش نمود، عمر آن را فراموش نمی کند. همیشه صدای دریا، نوای چشمه ساران، آرامی کوههای با وقار ایستاده در پیش نظرش، در گوش و هوشش صدا می دهد. جلوگر می گردد، آب می جوشد، مهر بالا می گیرد، رود می خروشد، دلها به شور می آیند. ما را الهامی سرشار با چشمه سار همراز کرده، هم نوا نموده. آب اگر 100 پاره گردد باز با هم آشناست، می گوید دل ما آدمان این حکمت را باید از آب آموزیم. آخر ما هم پیوند یک ریشه، یک پدر و مادریم و دوستی و برادری باید عمری در دل ما مکان داشته باشد. چرا می گویند که بنی آدم اعضای یکدیگرند، چمنزادیم و از یک شاخساریم. خود همین حکمت، همین مصرع‌ها گواه آن است که ما را خداوند از یک پدر و مادر آفریده باشد. پس چرا دوستی، همدلی، هماهنگی در ما نباشد؟ آخر مولای روم به سبب نگفته که ما آدمان ذره های یک آفتابیم و یا همدلی از همزبانی بهتر است. سرود دوستی، وحدت و یگانگی می سراید رودهای ما، مردمان سرسبز و سربلند ما. قطره ها دریا شده، چشمه ها احیا شده. چشمه مهر، چشمه محبت، چشمه صداقت، چشمه عشق، چشمه زیبایی، پاکیزگی و دور و گوهربار. دل می سراید، هستی انسان به نوا می آید. رود می خواند ترانه، باد می گوید فسانه. ای دیار گلبسر، ای کشوری خورشیدی، ای زادگاه چشمه و رود. عمر او را پاک و مصفا، سرسبز و مبرا ببینیم. تاجیکستان، رودهایت یادگارند، یادگاری جاویدانی ننگ و نام. قطره ها به هم می آیند، رود می شوند، رودها به زبان می آیند، بحر دمان می گردند و سرودی همدلی، هم بستگی را می سرایند. ما آدمان همه نوده های یک تن و لاله های یک خاکیم، دانه های یک خرمن و گل های یک گلشنیم. آب اگر 100 پاره گردد باز با هم آشناست. طبیعت با تمام هستیش گواراست، ولی آب نکوترین معجزه آن است. آب عنصری است که طبیعت خوابیده را
به بیداری وادار می سازد. آورده شده در کتابچه سیدعلی طاهرов اسرار سرشمار آب. باید بگیم که کشور ما دارای انا همین معجزه بس و قیمت طبیعت است. کشوری سرچشمه ها، آبهای مصفا و رود و دریاهای روان و غزلخوان. وحدت و یگانگی و همبستگی را از آب باید آموخت. منو دریا تو همراهیم و دو تنها منو دریا زی یک سرچشمه می آیم یک سرچشمه کوهی و پایین ها از آن بالا منو دریا من از وی شور میگیرم وی از من شیر میگیرم تو پر شوریم و پر غوغا منو دریا